آخه چرا میزنی؟ برای چی؟ مگه گناه و تقصیر من چی؟ من مردم، شوهر تو هم. و وظیفه تو اینه که به حرفام گوش بدی. این چه مردونگیه احمد که روی زن دست بلند کنی؟ من به حرف تو گوش میده، از خونه بیرون میزنم و کار میکنم، خرج خونه رو من در میارم، ولی تو منو ضعیف فرض کردی و حرفای غیر منطقی داری به هم میزنی. دیگه بس احمد، دیگه بیشتر از این نمیتونم تحمل کنم. من همین امشب همه واقعیت رو به مامان و بابا میگم که اونجا تو چه شرایطی دارم با تو زندگی میکنم. چرا منتظر شب بمونی؟ چرا شب؟ همین الان بریم، همین الان میریم و همه واقعیت رو به پدر و مادرت میگی. یالا با من بیا. احمد لطفاً به حرفم گوش بده، الان وقتش نیست که بری جلوی مهمونم. اتفاقاً همین الان وقتشه. امروز جلوی همه آبروی و پدر و مادرتو میبرم. خیلی زبونت دراز شده نه؟ حالا بهت نشون میدم. نه احمد، خواهش میکنم، محض رضای خدا خواهش میکنم، لطفاً جلوی همه آبروی من و خانواده‌ام نبر، خواهش میکنم. چرا؟ الان چی شد؟ داداش احمد، مریم، هر دوتاتون بیایید بیرون، خاله شما رو صدا میزنه. باشه شما برید، ما میریم. कैसा है नसीबा बाबुल रे, और मैं ना जानूं कैसा है नसीबा बाबुल रे, और मैं ना जानूं कैसा है नसीबा बाबुल रे, और मैं ना जानूं कैसा है नसीबा बाबुल रे। کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. नादान सी बोली सी लाडों से पली